روزتون بخیر باشد دوستانی عزیز. امیدوارم که تنسیت خوناباد هستین. امروز پیش آغاز کردن نوار خودمان من میخوام که یک کانال خواهر مهربان مونه که ما خواهش کردن که به شما توصیه بتم. میخوام که توصیه بتم و شما پیشکش کنم شما را قطعی کانال به نهایت خوب شناس کنم. کانال این خواهر نام دارد یای کوخنه تیجی. این خواهر عزیزم 12 ساله که در آسیا زندگی میکنن، صاحب 5 تا فرزندن. در خانه زیغ شده نشینن گفته همین کانال شدگی هن. ای شما خواهش میکنم احترامانه در آمده خواهر عزیز دستگیری کنین، ابونه شوین، پشیمان نمیشین، برای بانوان بسیار هم کانال مفید و فایده آوره. برای که پیش از همه ما باید زنها کدبانوی خوب باشیم، پختپزهای نقص کرده بتونیم برای خودمون، برای اهل اویله خودمون. باوری دارم که ای کاری خیر ثواب رو نمیگردونین. یک خواهر همدین خودمون، هم زبان خودمون، مثل تاجیک خودمون در آمده دستگیری میکنین. دوستانی عزیز باور کنین ما در آمده تماشا کردم، بسیار هم پختپزهای بی‌نهایت نقض میکنن، خورش های بی‌نهایت با مزه تیار میکنن. پشیمان نمیشین، در آمده ابونه شوین و از نام کانال ما، کانال اویلای تاجیک در یکاترینبورگ سلام گرم و جشن رسونین. ای شما بی‌نهایت میندارم وقتی که من کانال توصیه میتم، پیشنهاد میکنم در آمده ابونه میشوین. هزاران رحمت الله به شما. در هر کجایی که باشین سربلند خانه آباد باشین. سلکای کانال این خواهر عزیز ما در یکم کامنتری ذکر میکنم، در آمده دستگیری کنین و از نام کانال ما، کانال اویلای تاجیک در یکاترینبورگ سلام گرم و جشن ما را برسونین. دوستانی عزیز مرحمت، اکنون نوار ما را تماشا کنین. نوار امروزه ما بسیار هم شوق آوره. مرحمت با ما باشین. السلام علیکم دوستانی عزیز، امیدوارم که تنسیت خانه آباد هستین. نوار امروزه ما با سر می شود ای تاجیکستان، این دفعه ای شهر کلوبنی و ای شهر دوشنبه، ای خانه برادرم. در اینجا در خانه برادر ما معرکه بوده. شکرانه الله میکنیم که معرکه خرسندی فوتیتوی فرزند شونه. من کسورا برادرم فیضلا جان و کلین شرافت خانه ای صمیم قلب به این روزی مبارک، به روزی که فرزند شونه خدا خواهد به نزدیکی به خانه بخت گسیل میکنم، تبریک و مبارک باد میکنم. با آنها تمام خوشی های زندگی را تمنا میکنم. بگذار به همه آرزو و مراد و مقصدتون برسین. خدا جان حضور فرزندکا را بینین، در آینده حضور نبیرکا را بینین. و جیانی عزیز من گفتنیم که بگذار خوشبختترین زنی روی عالم باشی خواهر جان. با تو خوشبختی های بی پایان آرزو دارم، صحتی و سلامتی، عمر درازی با برکت. و زبانی شاعر گفتنیم از خنده بخت همیشه خورم باشی، خوشنود زیما و همه عالم باشی. ما دستی دعا بهر شما برداریم، ای دیده و دیل درزی همه غم باشی. تبریک میکنم خواهر جان عزیز. و اینچنین دوستانی عزیز، خدا جان همه ما و شما رو هم به روز مبارک برسانه. خدا جان ما هم فرزندکامون را شهر کنیم، عروس کنیم، در خاندان همه ما و شما همیشه توی تماشا باشه، خشی و خرسندی باشه. خدا جان غم و درد دیگه نشانته. دوستانی عزیز، یکایک شما بسیار همینت دارم برای سخنهای خوبتون، برای کامنتری های نغز نویساندنتون، برای دستگیری هاتون، برای دعاهای نیکتون در حق برادر من. خدا جان در هر کجایی که باشین سربلند خانه آباد باشین. ما همین در غریبی ها فقط همین ویدیو رو تماشا میکنیم، ویدیوش نه به ما روی میکنن. بسیار هم به همینش هم شکر میکنیم که ای مبین خرسندی شود، توی تماشاها شود. خدا جان فرزندا را بختی سفید بده، به همه ارزو مراد مقصدشون برسن. مرحمت نواری ما را تا باخر تماشا کنین، با ما باشین. عروس میرود بربری شه مهین مهین، در دستی عروس چلک سرخنگی، آچش به هوس شانه زنه بر مویوش. امروز میرود دخترکی خوش رویش، اچا دیره بسر که وقتی رفتنه دوست داره خبر کن وقتی
کمر شالی زر بر سر بر ماهی زر کمر دوست داره خبر کن وقتی رفتنی ای دوست داره خبر کن وقتی رفتنی قدم های تو بود در دیده آچم از کنه جای تو بود آشد به خدا غم بری غم های تو بود دل بسته خنده های زبای تو بود چادی را بسر کن وقتی رفتنی دوست داره خبر کن وقتی رفتنی ای چادی را بسر کنه وقتی رفتنی دوست داره خبر کن وقتی رفتنی ای شالی زر بسر بند ماهی زر کمر شالی زر بسر بند ماهی زر کمر دوست داره خبر کن وقتی رفتنی ای دوست داره خبر کن وقتی رفتنی راهی درازه دخته بنازه راهی درازه دخته بنازه بچه سراغش آمده وقتی نمازه بچه سراغش آمده وقتی نمازه راهی راهی درازه دخته بنازه راهی درازه دخته بنازه بچه سراغش آمده وقتی نمازه بچه سراغش آمده وقتی نمازه با بچه سراغش آمده وقتی نمازه زیر دندانکی ما لب شکره بینی مرد به خدا کی دیگره زیر دندانکی ما لب شکره بینی مرد به خدا کی دیگره آ بینی مرد به خدا کی دیگره زیر دندانکی ما لب شکره زیر دندانکی ما لب شکره بینی مرد به خدا کی دیگره چشمش نکنه ارهی دور آمده یا زیر دندانکی ما لب شکره زیر دندانکی ما لب شکره
بین مرد به خدا که دیگره زیر دندانه که ما لب شکره بین مرد به خدا که دیگره